همراهانم سلام. امروز میریم که یه مرغ پروانه‌ای خوشمزه درست کنیم. اول 2 لیوان ماست، 2 قاشق غذاخوری سس کچاپ و نمک و زردچوبه رو خوب با هم مخلوط میکنیم و مرغمون رو که به حالت پروانه‌ای برش زدیم از گردن تا پشت در آوردیم ولی کامله خوب آغشته میکنیم به این سس و میذاریم توی ظرف دردار رو میفرستیم یخچال. حالا سیب زمینی و هویجمون رو پوست میگیریم ولی کدومون رو با پوست برش میزنیم به شکل دلخواه، حلقه حلقه میکنیم و میریزیم تو ظرف مورد نظرمون. حالا مرغمون رو که 2-3 ساعت توی یخچال استراحت کرده و سس خوب به خوردش رفته میذاریم روی سبزیجاتمون که آماده شده حلقه حلقه است و سسی که مونده توی ظرف میریزیم روی پوست مرغ. یه دونه ورق فویل میپیچیم روی ظرفمون و میفرستیم برای پخت. برو تو فر. بعد از 20 دقیقه تقریبا مرغمون پخته شده، نیمه پخته. بعد میاریم بیرون، فویل رو از روش بر میداریم، آویشن میزنیم و کره رو میریزیم رو پوست مرغ برای بریون شدن. حالا میره تو فر. بعد از 45 دقیقه مرغ بریون ما آماده شده. به به چه عطری! این طبخ مرغ رو امتحان کنین، محال ممکنه که نپسندین یا اصلا طبخ‌های دیگر رو دوست داشته باشین. انقدر خوشمزه است که من مطمئنم همتون دوست خواهید داشت. نوش جانتون. لایک لطفاً فراموش نشه. دوستتون